یکم چای سیاه، بعد از بالایش آبی جوش آمدگی. خب سلام علیکم دوستان عزیز، خوش آمدید به کانال همنوا. امروز ما تصمیم گرفتیم که به سیر و چمن ترکیه رویم، یک پیکنیک کنیم. گفتی گپا انتظار شوین، بسیار ویدیو خوب میشه لیکن نگذرانینش. خیلی هست مونه بر و تماشا کرده، خیلی نگذرانینش. گفته مرده که خوب نمیشه، خیلی انتظار شوین دوام شد. That's the trap. نمو رفته استیم دوستان عزیز. مردی به یغما دلم، آه دلم، بسته ای صد مشکلم، آه دلم، سر شده منزلم، آه دلم، خشک شده حاصلم، آه دلم. دوستان عزیز ما اومدیم به جایی که مثل چیزمون تیار میکنیم. اومدیم از یکم کمتر اگران چی بخوریم که مقصد گشنه نمونیم. ای سره اگران چی نخوردیم ساعت هم خودش 12 یک شد. با دوام میتیم دیگر چیزا. از یک چای موندیم، چای ترکی. Barodarımın Hatim'in korkadıysa. Ali Ekber. Evet. Keşke biraz böyle buralar düzenleseydik sonra çekseydik. Ali Ekber benim arkadaşım, misafirim olarak gelmiş. Hangi ülkeden olduğunu bir karar verin bari. خب دوستان عزیز، خیلی که با شما گفتم چای ترکی میکنه. مثال یک چند نمود برادرمون با ما چای میکند. بسیار اخدش باوری دارد که چای خوب میشود. Evet. نه میبینیم یک چند نمودی چای هسته. چلیکی میدونه شما در کنار ترکیه هم چای بسیار میزنن. Hangisinden yapacağız şimdi? Güzel mi yani tadı? Koklasana. Gabushka. O bu zor göstereyim. Hay yakmış yo ami خیلم مثال tarzda چای خلیای او شوندگی بعد ایران میگیرم در بالای ایمیرزن بعد چای میگیرم با یابورا هر دو شب رو میکنم بعد میشود چای ترکی. از اینا تاگینش جوش اومد. یک قاشق یک نیم قاشق بگیر میشود. کمتر اویخونه قطعی چکش میکنن گفتی گفت که خاک چنگش برای evet yine mi atacağım? Yes. Kan tercihe میاندازم. آنکا و شمادگی را در بالای میرزم. زردال و ایراخ مزمتا در سایه باغ مزمتا ای بردیلی داغ مزمتا یه مانندی انار مزمتا لبخندی لبش جورا جان گلم مانه. خب دوستان عزیز چای ما تیار شد. یکم چای سیاه، بعد از بالایش آبی جوش آمدگی.
خوش شکر می اندازیم برای تلخ میشه به شکر نمیخورم. 1 تا 2 تا 3 تا میکنیم. بعد نوشی جان میکنیم. در حقیقت چای بلازد. خب کمتر پس ما سر میکنیم سیخ کبابه. در اینجا بسیار جای سلخین است. اینجا درخت چرماز است. از همین چرماز خورده شدیم. Bu yine mırgaması da iyice. Evet, Ali Ekber konuşabilirsin. خب دوستان عزیز ما اومدیم برای کباب و کم سرفش کباب کردن. گفتیم که این درخت های زیتون است. ما رفتیم کم سرفش رو میکنیم. محمد اینه درخت زیتون در ترکیه. ما را آب داشتیم. پیشلاقکی من بوی چپاتی دارد، پیشلاقکی من بوی چپاتی دارد، شیرینی شیرینی توتی دارد. Hayır desteği ateşi kebabı. Ziya abi. Tefaddal. Evet seni çekiyorum şu an. Şimdi biz birazdan Ali Ekber'in yiyeceği kebapları yapmak için var gücümüzle uğraşıyoruz. Tüm derdimiz Ali Ekber'in midesini şişirmek. Eyvallah. Salih Hoca, ben Muhammed toplanmışız. Ali Ekber nasıl güzel bir gün geçirir onun mücadelesi içerisinde. Hayna mam alowsha tayyor kem gufti gapozi usta که تمام شد بود میمونیم قناتوی مرغا بعد باشم تماشا میکنیم. یکی نگذرونیم ویدیو رو هم خیلی usta بر رو سرشتن بر رو همین ایکورو میم بشینین یوتیوب ده هم نواب نایسین دیگه بس شمونیم بر رو هم ویدیوی که آخرون پارسگی تماشاش که بشینین. پیشلاقکی من بوی چپاتی دارد، پیشلاقکی من بوی چپاتی دارد، شیرینی شیرینی توتی دارد. برادران عزیز ما الکی تیار کرده ایستادیم. بعد این همه وقت بعد اوقات شام همه وقت در برش چای میشه. اگر در قشلاق باشه سماور است. سماور در بسیار چای بلازد میشود. میزنین و باور کنین دیگه خواب میکنه. خلاصه اگر قریب آمده انتظار شاید با دوام ویدیو با خوبتر میشود. از چوبی درختی به در هر خانه گوهره سبزی ملکوتی دارد، ملکوتی دارد. آن کو که می نماید اندوهی من است، ابری هوا خیالی انبوهی من است. بارانی سریش میبرد بر وطنم، بارانی سریش میبرد بر وطنم. اون بار که میوزد بران آگی من است، آگی من است. وطنم جان وطنم. خب دوستان عزیز نوار ما با آخر رسید.
اگر ویدیو با شما پسند اومده باشه حتما لایک کنید و در کانال پارتیسیپیت کنید تا ویدیو دیگر خداوند یگانه را کنید. زردال و ایراغ مزه می‌ته در سایه باغ مزه می‌ته